طبق عدالتی که از بچه‌ها می‌بینی برای من رتبه بندی کن. بازنده نهایی بازی شده و به همین دلیل به خزانه رود شده. عادل ترین فردی که داشتم اینجا رفت و منم به بچه‌ها به هیچ کدوم اعتماد ندارم الان. چرا سروش بهش رأی داد به نظرت؟ دیگه سروش واقعا شما با هم دیگه بودین چی کار کردین نمیدونم. تو نمیتونی برای من تصمیم بگیری چرا خودم من اومدم بازی کنم. تو نمیتونی، تو هم نمیکنی، ایکس هم هیچ کس نمیکنه. دقیقاً. این بچه‌ها واسط مهم نیستن دیگه. قهقه زدن و گریه کردنت واسه چیه؟ اگه بنا به دیده شدن و شنیدن حرف بود خب مخاطب توی یه قسمت هم میبینه. خب ولی حالا اصلا آفر توسط معلوم نیست چیه. هر لحظه از هر کسی هر چیزی برمیاد برای منفعت خودشون، برای موندن خودشون. همین رفته تو خزانه عادی شده برات. دیگه اوکی دیگه. حق رأی 2 نفر رو بگیر. امروز روز آرومیه. آرامش قبل از طوفانه. حق رأی شما و شما رو گرفتم. اوکی؟ مرسی. سروش رو که دیگه واقعا باید به نظر من رأیش رو نگه می‌داشت. من بازی کردم، من با تو هنوز صحبت نکردم. بازی کردم. حالا میخوای به کسی رأی بده بگو من دستام مرد الان نمیخوام. نگفتی. گذاشتم صحبتات تموم شد. خب نگفتی دیگه. تموم شد. پس با من تو بازی کردی، اومدی من یه نظری گرفتیم. بهش گفتم خوب شد که اومدی با هم صحبت کردی، چون اگه سروش رفته بود بیرون فردا من قطعا مینداختمت بیرون. حرف من اینه که تو وقتی میای با من گوشه صحبت میکنی چرا دوباره میری یه گوشه دیگه یه حرف دیگه میزنی و دوباره میای شب یه انتخاب دیگه انجام میدی. آقا صدا دعوا میاد. من تنها آدمیه که میتونستم بلند کنم و سورپرایز نشه خود مسئول بود، چون صحبت شده بود. من بهش رأی نمیدم ولی مقصر هست. همش داریم حرفای تکراری میزنیم. من واقعا سرم درد گرفت. من از اینکه به این آدم اعتماد کردم، با این آدم مشورت کردم، کاملا پشیمانم. سر دوست صمیمی من بود. اگه من قرار بود تیم نگردم باید کسی که به من نزدیک‌تر بود نگردم. بهش گفتم داداش قول هر چی که دوست داری دلت میگه بگو. نامه اومد. دادی بهم. در نظر داشته باشید نتیجه این بازی مهم است. نتیجهش مهمه به نظرتون چی؟ فکر کنم خزانه فردا باشه. اومدن گفتن که شما پاشو آماده شو و بری تو بازی. گفتم برم تو بازی و اصلا استرس گرفتم بیشتر. بچه‌ها خوشحال شدین از اومدنش؟ خوشحالیم. راستشو بگید. خیلی. حق رأی 2 نفرتون رو گرفتم. بقیه‌تون رو تک به تک کنار اسب تروی میبینم. دانیل مشکوکیه. بچه‌ها من رأیمو بدم برای دانیل. سلام. سلام. شبت بخیر. مرسی. چه خبر؟ سلامتی. همه چی خوب؟ من که اوکی نیستم. خیلی استرس دارم مثل همیشه به خاطر اینکه امشب برای اولین بار اومدم رأی بدم. میشه بیشتر بدونم توضیح بدی؟ مثلا شاید احساس خطر کردن چون مثلا برگشتم شاید یه نگرانی اینجوری درونشون هست. فکر نمی‌کنی قضاوت یا سوء تفاهم باشه؟ یه مشکل دیگه دارم تو این ویلا. انتظارم این بود که شاید خیلی مثلا این چیز در باشه. نمیدونم حالا شاید هم مثلا احساسم اشتباهه. یعنی احساس کردی که اونجوری که باید خوشحال نشدن. خب برگشتن سحر خیلی حالم خوبه. خدا رو شکر. چون که دوست داشتم با سحر بازی کنم و ان شاءالله که اتفاقای خوب میفته. رأیت رو میشنوم. رأی بر حذف کسی داری یا پول خزانه رو شیر میکنی؟ و فکر میکنم اگر بخوام امشب رأی بدم این رأی من نخواهد بود به شخصه و من دارم تمام چیزی که تا الان از خودم تو برنامه نشون دادم و زیر پا میذارم. من نیومدم که یه شخصیت دیگر نشون بدم. نه من رأی حذف دارم. کیه؟ سروش. مطمئنی؟
امشب میخوام با آیسا برای حذفش رأی بدم. حالا نمیدونم، شایدم محافظت شده باشه، شایدم رفته باشه خزانه، شاید رأیم خونسا باشه، ولی رأی میخوام بدم بهش. اعصابش به هم ریخته کلا، هیچ کی حرفش قبول نمیکنه. روزا به شدت باش تو موزه است، بچهای دیگه سروش باش تو موزه است، خیلی باش تو موزه هم. نمیدونم 2 روزه که نبودم، خیلی اتفاقات رو نمیدونم، خیلی از این داستانایی که پیش اومده رو نمیدونم و حالا یه سری حجم‌ها شاید رو بچهای جدیده. ترجیح میدم امشب رأی ندم و یه ذره بشنوم، ببینم، منطقی تر تصمیم بگیرم و ببینم چه اتفاقاتی دورم میفته. میخواستم رأی بدم امشب، ولی باز هم یک شب دیگه رأی رو به تأخیر میندازم و پول با بچه‌ها شیر میکنم. شیر میکنم، نه دلیلی برای حذف کردن ندارم. با وجود تنش‌هایی که به وجود اومد و حتی صحبت هم کردیم با هم دیگه، واقعا شاید حتی بچه‌ها اگر رأی داده باشن، من نمیدونم، مطمئن نیستم، از من ناراحتم بشن که شاید رأی ندادم. همه فکراتو کردی؟ بله. رأی حذف آیسا رو داری؟ روزا گفت بیا به آیسا رأی بدیم. کارش روز بیا، من میدونستم نظرش چیه، یعنی یا بیا نمیدونم. وقتی هم که آدم یه چیزایی میشنوه بیشتر خب نظر میده دیگه. من اومدم اینجا بازی کنم، شما هم بازی میکنید. 100%. خب من یه رأی به آیسا میدم. اوکی، میبینم. شبتون بخیر. رأیگیری امشب انجام شد. به 2 نفر رأی حذف دادید، اما 1 نفر امشب از پیش ما میره و خداحافظی میکنه. سروش و آیسا کنار من بیستید لطفاً. به 2 نفر یه ذره توضیح میدیم؟ یه ذره نفهمیدم. بله، به 2 نفر رأی حذف داده شده، اما 1 نفر رأیش بیشتر بوده و از پیش ما میره. خیلی لحظات بد و سختیه، مثل هر شب و شبای رأی گیریمون، و دوست نداشتم که به این زودی این اتفاق بیفته، اما امشب این اتفاق افتاد و ما با آیسا خداحافظی میکنیم. مرسی. رأیا رو میدونم، از صبح من چمدونم آماده بود. حتی میتونم بگم کیا رأی دادن: هومن، روزا، مسعود. من رأی دادم بهت. میدونم کیا دادن: مسعود، هومن. من رأی ندادم. رأیشون به من بوده. اینو کامل میدونستم. من دارم از بازی میرم. میتونم حرف بزنم؟ حتما. اتفاق دیروز بابتش پشیمون نیستم. توی راپورتاژم گفتم یه بازی خوردم من و توی اعتمادم به اون 2 نفر اشتباه کردم. کسایی که اینجا میمونن ازتون خواهش میکنم شما این اشتباه نکنید. بدونید دوستتون کیه، دشمنتون کیه و اون نفری که فکر میکنی قابل اعتمادتر هستش یه جوری بهت میزنه. و بچه‌هایی که حتی دیشب رفتن میدونستن که من بازی خوردم متاسفانه. و اینکه من افتادم وسط. خیلی اتفاق جالبی بود چون بین خودشون نمیتونستن خودشون رو حذف کنن و یه نفر این وسط
واسطه شد که به هدفشون برسن. حالا طبق چیزی که خودشون پیش بینی کرده بودن نبود. اکتایی که اومدن، اکت روزا دیشب اصلا منو هیجان انگیز کرد. وقت نشد جدا حرف بزنیم، ولی الان میخوام بهت بگم منو بسیار شگفت زده کرد که انگار خبر نداشتی از موضوع. تو میتونستی حق اینو که خودتو حذف کنی، این حقو همه شما داشتید توی اتاق خزانه و هیچ کدومتون به خودتون رأی ندادید. خوشحالم، سربلند دارم میرم. حداقل اگر بازی کردم عادلانه بود و بابت انتخاب دیشبم اصلا پشیمون نیستم. اتفاق اینجوری رقم خورد که من این دوتا انتخاب رو داشته باشم خیلی اتفاقی برای خودم سورپرایز بود، ولی یه مصلحتی توش بود که بعداً خودتون خواهید فهمید. من میتونم صحبت کنم؟ بله. من که تا حالا حق این که بخوام به خودم رأی بدم، خودمو بندازم بیرون نداشتم. اگه داشتم 100% این کارو میکردم. دیروزم به خودش گفتم، آدم رو راستی هم هستم. از دیروز تا امروز بعد از ظهر با خودش بحث کردم، اصلا نتونست منو قانع کنه و من اون فکت رو داشتم که بهش رأی بدم و میخواستم همینجا که شما اومدین اعلام کردین خودم بهش بگم که خودش هم متوجه شده بود، چون چند باری هم امروز گفت من چمدونمو جمع کردم و من حرفی نزدم و همش به خاطر اون کاری بود که دیروز با من کردش. اومد با من صحبت کرد. حالا نمیخوام دیگه 10 بار توضیح بدم، توی دوربینا گفتم. اشتباه بزرگی کردم، چون به 2 نفری که اعتماد کردم و بابتش مشورت کردم همون 2 نفر به من رأی دادن. امیدوارم که بشناسید دارید و بدونید دارید با کی بازی میکنید و شما حداقل بازی نخورید. همین برای من تو آقای مسعود یه لحظه، شما قبلش دیشب رأی گیری که شد و هر چیزی، من قبلش 2 بار من با شما اگر با روزا یه بار مشورت کردم، با شما 2 بار صحبت کردم، گفتی آیسا گاردو از رود برمی‌دارم. گفتم تو میدونی در جریان بودی. حتی گفتم احتمال اینکه تبسمم رفته باشه خزانه هست. بازی رو اومدم گفتم، یعنی من در جریان نبودم. بابت هر چیزی اعتماد کردم و میتونم به جد بگم بزرگترین اشتباه هم توی این برنامه اعتماد به این 2 نفر. خب من میتونم صحبت کنم؟ بفرم. آیسا، من دلیل این که بهت رأی دادم خاطر اینکه دارم میبینم تو این 72 ساعت، یعنی این 3 روزی که اینجا بودی، حالا جدا از این که من خودم خواستم اون حرکتی که من آوردی تو رأی گیری رو همونو ببینم که خودت خواستی، ولی با اون اصلا کاری ندارم. ما صحبت کرده بودیم با اون کاری ندارم، چون میدونستم رأی نمیاری. خب میدونی که تو این 3 روز حالا هر وقت خواستی صحبت کردی، من اومدم باهات حرف زدم، همیشه به من محبت داشتی، اومدی کنارم. الان این 3 روزی که آیسا اومده بود اینجا، هر 3 روز سعی کرد که به من نزدیک بشه، به من محبت کرد. حتی بعضی موقع اصلا به فکرم بود، بهم آب می آورد، قهوه می آورد، نمیدونم، خیلی کار کرد تو این 3 روز. ولی داشتم میدیدم تو این ویلا تو نمیمونی. من فکر میکنم فردا توی چقدر به خودتون مطمئنی؟ فکر میکنم که براو، خیلی بازیگرای خوبی هستین. فکر میکنم که توی فردا برای همون اسم خودتو از اول لیدر گذاشتی، چون توی یه تصمیم گیری خیلی بزرگی قرار بگیرم. الان میدونم از من ناراحتی. دوست داشتم برای آخرین کاری که فکر کنم میتونم اینجا انجام بدم، یه نفر غیر از کسانی رو که دوست دارم توی این بازی بمونن حذف بکنم. شاید فردا دیگه این فرصت رو نداشته باشم. حالا میدونم ازم ناراحت میشی، امیدوارم که منو ببخشی، ولی تصمیمی که خودم گرفتم این بود و میدیدم که از صبح داری پا میشی خودتو توضیح میدی برای این. بهتون گفتم که من همه ما به یه امیدی توی این برنامه شرکت کردیم. شانس بعد من خورد به اواسط برنامه ورودم. شاید منم میتونستم از روز اول وارد بشم. ساده ترین انتخاب برای من، انقدر عادلانه بازی کردم، میتونست دانیال باشه، همونطور که روزا توی مشاوره‌ای که به من داد و همینطور خودت گفتین انتخاب اول ما دانیال هست. گفتم من این رأی و این انتخاب رو این حق رو از دانیال نمیگیرم که وارد بازی شده، تازه بخواد از بازی حذف بشه، هنوز بازی نکرده، وارد چالش نشده و همه ما در واقع یه سهمی داشتیم که اینجا باشیم عین شماها. ولی شما دوتا حکم اینو دارید، اینو بی‌پروا میگم و سر میز سروشم در جریانه. گفتم منتظرم رأی گیری تموم شه. گفتم من رأی میارم، درسته؟ گفتم من رأی میارم، درسته؟ یعنی میدونستم، کاملا میدونستم کیا رأی خواهند داد به من. گفتم بعد پایان رأی گیری صحبت دارم و صحبت هم این بود که ایشون وقتی خودش رو لیدر اعلام میکنه، جالب بود دیروز یکی از بچه‌ها گفت ما مسعود رو به عنوان لیدر اعلام نکردیم، خودشو و ایشون هم که دست اول آقای لیدر. امیدوارم تا تاش برین. امیدوارم آخر برنامه برای بیننده ها سرتون بالا باشه. همین فقط. من خدا رو شکر دارم تایم میدارم میرم که برای بیننده ها من
برندم. حداقل اینو به خودم ایمان دارم. امیدوارم شما هم رو سفید بشید. امیدوارم. ناراحت شدم واقعا از این اتفاق. حالا اون تایمی که تو اومدی من رفتم، یه روز بیشتر نبود که همو دیدیم. الانم واقعا رفتنت ناراحت کننده است، ولی خب دیگه به نظر بچه‌ها باید احترام گذاشت. سروش شما صحبتی نداری با توجه به اینکه شما هم رأی داشتی؟ یه ذره عجیبه برام که مثل اینکه واقعا تو این ویلا نباید اعتماد کرد به خیلیا، خیلی حرفا رو نباید زد و عجیبه برام که رأی آوردم، چون هیچ کسی نیومد مشکلی بیاد تو روم صحبت کنه و بگه من با تو این مشکل رو دارم. کاری که من خودم در قبال همه انجام دادم و اینکه من طبق اتفاقات دیشب تصمیم به حذف آیسا داشتم، حالا چه امشب چه شب‌های بعدی، چون به نظر من ناعدالتی اتفاق افتاده بود و من بابت این احتمال خیلی زیاد این کار رو می‌کردم، ولی انتظار نداشتم امشب اتفاق بیفته و نمیدونم بابت این چی بگم و آرزوی موفقیت میکنم برات و اینکه خیلی خوشحال شدم آشنا شدم باهات و اگر ریاکتی یا حرفی باعث شد که ناراحت بشی یا بترسی یا هر چیزی، من همینجا دوباره عذر میخوام ازت و همین. من باز باید از آیسا واقعا عذرخواهی بکنم بابت اینکه حق دفاع کردن از خودش رو گرفتم. اصلا قصدم این نبود که بخوام تو رو گوشه رینگ بندازم یا بخوام کاری بکنم که از نبودنت مطمئن بشم. بعد از حذفی که برای خودم، بعد از خزانه اولی که برای خودم اتفاق افتاد و یه سری چیزا رو متوجه شدم، به خودم قول دادم که دیگه هیچ وقت تا زمانی که 100% از قصد و غرض کسی مطمئن نیستم کار بدی رو باهاش انجام ندم. ولی واقعا ناراحتم از اینکه این حق رو ازت گرفتم و الان با خودم میگم کاش این کار نمی‌کردم، هرچند شاید تأثیر نداشت توی رأی، ولی حداقل تو میتونستی حق دفاع از خودت داشته باشی. اوج بی‌انصافی، اوج ناعدالتی رو شما امشب میتونستید ببینید که 2 نفر حق دفاع از خود نداشتن و به همون 2 نفر رأی داده شد. من یه چیز بگم درباره آیسا، فقط این که برعکس اینکه رأی میگی رأی رو گرفتم و این حرفا، من خوشحالم که رأیش گرفته شد، چون این چیزی که آخرین لحظه گفت، من گفتش که اگر من میتونستم رأی بدم رأی نمیدادم و اینکه سفید داره میره بیرون، همین که رأی نداده و داره میره بیرون، به نظر من چهره قشنگی برای مخاطب داره و مرسی که توی این همه حرفایی که زدی تو رپورتاج رو بالا پایین، به خاطر اینکه من و تو با هم دیگه اومدیم هوای منو داشتی. من کاری که فکر میکردم از نظر خودم درسته رو انجام دادم. به امیرم گفتم کاری که فکر میکنی از نظر خودت درسته و اشتباه نبوده، بابتش عذرخواهی نکن. هومن آرزوی موفقیت میکنم برات. خوشحال شدم دیدم با آشنا شدم. موفق باشید تو زندگی. بچه‌ها با آیسا خداحافظی کنید. میبینمتون. شب بخیر. شب بخیر. ناراحتم چیه؟ دیر با هم اوکی شدیم ولی دوست خوبم. در مورد سروش دیروز خیلی گارد بدی روی من داشت و یه ریاکت خیلی بدی، ولی اولین نفری بود، تنها کسی بود که میتونستم حق بدم بهش بابت اون ریاکت، چون از هیچی اطلاع نداشت و الناس صمیمی‌ترین و مورد اعتمادترین فردش بود که از ویلا رفت و همون دیشب اومد با من عذرخواهی کرد. ولی روزا اصلا همچین ریاکت، با اینکه میدونست مشورت شده بود باهاش و توضیح دادم، با من حرف نمیزد و سعی میکرد که بره بچه‌ها رو قانع کنه که به من رأی بدم و مطمئن بودم که حالا فیلماش باید میاد بیرون که با خیلی صحبت کرده بوده که به من رأی بدن. حالا یه سری قبول کردن و نکردن و چون باز دارم میگم مسعود و روزا پشت دستم دارم بازی میکنم، اینو بعداً خواهید فهمید و چقدر دوست دارم شرایط جوری رقم بخوره که این دوتا مقابل هم قرار بگیرن. خیلی دوست دارم. هم تو زندگی آرزوی با هم دوست خوبی باشی.
مراقب خودت باش. قربونه تو. قربونه برم. خیلی خوشحال شدم. برم. مرسی. متشکرم. میبوسم. در مورد آیسا اگه بخوام بگم نمیخوام دیتیل رو باز کنم چون خودتون کامل همه چی رو میدونین. اصلا رفتارش رو تایید نمیکنم موقعی که پس شدش بهشون اون مدلی حرف میزد میگفتش که نمیدونم این خودش رو لیدر انتخاب کرده، این اومده دنده دانیال رو به من داده یا نمیدونم خیلی چیزای دیگه. ولی موزش بود واقعا این مدل حرف زدن. من از دیشب که آیستا اومدش از من استفاده کرد یه نظری من گرفت دوباره جدا رفت اگه که دیگه یه نظر دیگه گرفت و یه کار دیگه کرد به عنوان یه آدم اگر خودش تو جایگاه من بود مطمئنم برخورد بدتری میکردش. ناراحت بودم و 24 ساعت باش بحث داشتم. خیلی خوشگل میتونست بیاد به من بگه که اوکی من متوجهم اشتباه کردم بیا تمومش کنیم بره، ولی همش داشت واسه من توجیه میکردش. واقعا من نمیدونم چه حرفی این وسط میمونه یا چه کاری من باید انجام بدم. من از رأیم اصلا پشیمون نیستم به خاطر اینکه اینجا همه دنبال فکت میگردن. از روز اول خودم بهش گفتم مثلا حواست به رفتارت به حرفایی که میزنی هر چی که هستش باشه. به نظر من اصلا قشنگ نبودش که بخوای اینجوری صحبت کنی یا توی جمع بخوای با همه حتی مسدود دست بدی بغل کنی و من بیام جلو با من خداحافظی نکنی یا بری باز پشت دوربین بخوای در مورد من خیلی حرفای دیگه ای بزنی. من همه چیم رو بوده. من با حرف تو اصلا سیاه نمیشم. من در مورد تو فکت داشتم با تو بحث داشتم و تا همین الانشم که اینجا هستم از شخصیت خودم مطمئنم که اینجام. اگر آدم بدی بودم مطمئنم همون اوایل حذف میشدم. حتما آدم خوبی هستم که خودم بودم اینجا که تا الان اینجای راه اومدم. تو این کاری در حق من کردی، من از تو ناراحت شدم و رفتم رأیم رو دادم. با توجه به اینکه تو انتخاب اولیه من برای این مسابقه بودی خودت خوب میدونی، ولی از محبوبیت تو پیش من نه تنها و مطمئنم قطعا همینطوره که پیش بیننده ها هم سر سوزنی کم نمیشه. مطمئنم و که من می اومدم همچه انتخاب دیشب می داشتم که روی واقعی افعیای اینجا بیاد بالا. مطمئن باش که روزهای خوب در پیشه. دوست دارم. خیلی مراقبت کن از خودت عزیزم. به امید دیدارت. میبینمت. بچه من میتونم بپرسم کی به من رأی داده؟ من بهت رأی دادم. خب چرا میتونم بپرسم چرا دلیلش رو من نمیگفتی؟ چون من با همتون صادق بودم و الان خیلی حس خیانت دارم، حس اینکه رفتی پشتم زدی و اصلا نمیدونم باید چی بگم. یعنی مردونه ترین حالت این بود که بیایی راجع به مشکلی که داری با هم اول حرف بزنی. مشکلی با من نبوده. خیلی نامردی بود. نه این کلمات اصلا درست نیست. ببین یکی از اون کلمه‌ای که استفاده می‌کنی و بعدش معذرت من ادبیات بدی. خب ببین به نظر من کار مردونه‌ای نبود این کار و اوکی حله. امروز که بهش رأی دادم بعد اومد یه حرف بدی زد. این هم مدلش همیشه حرف بد میزنه بعد میاد معذرت خواهی کنه تا حالا 10 بارم توی رپورتاج گفتم. دوباره امشب حرف بد زد بهش گفتم داری حرف دهنت بفهم مؤدب باش. من از تو بزرگترم تا حالا به هیچ کدومتونم بی احترامی نکردم. تو اینجوری فکر کن ولی من دلایل خودم رو داشتم تو دوربینم صحبت کردم. دلیل خودت از پشت داری دیگه حله. از پشت نیست. اصلا من نمیدونم چرا به من رأی داد تو من و همینجوری موندم. یعنی اگر با هم صحبت میکرد قبلش و میگفت به نظر من تو پنهانکاری داری یا اگه حرفی رو نزدی بگو من خیلی اوکی بودم اگه اون رأی رو میدیدم، ولی واقعیت خیلی جا خوردم و به نظرم صادقانه برخورد نشد و خیلی نبودم. اگه از پشت دیشب شما با الناز اونجا داشتی صحبت میکنی من با گوشای خودم شنیدم. خب چه ربطی داره؟ حتما ربط داره. آخر شب که میخواستن یعنی دیگه رأی دهی تموم شده بود، الناز رأی خودشو گرفته بود و داشت میرفت و من داشتم اومدم تلفن صحبت بکنم رفتم تو اتاق یکی از همین اتاقا و دیدم که اینا بیرون ایستادن. دیدم دارم صحبت میکنم، صحبتش پنجره هم باز بود قشنگ اونا منو دیدن
کاملا متوجه شدم که چی دارن میگن و انقدر آدم با شعوری بودم که اوکی اومدم بیرون با همون تلفنی که دستم بود اومدم بیرون. ولی خب من دارم الان بهش میگم من که نمیفهمم قبلش و بعد از این تو چه حرفی میزدی. هر چی اینو براش توضیح میدم متوجه نمیشه. چه ربطی داره؟ نمیدونم. چه ربطی داره؟ اگه میگی از پشت خب بس من شنیدم. داره با هم یه چیز کنیم. دیگه اینجا اسم منو نیار دیگه، دانیال نیست. دانیال من با حرفای الناز خیلی حرفا به من زد، ولی من با حرفای الناز هنوز کسی رو بیرون ندادم و مشکلی هم نرفتم. اصلا مشکلی نبوده که برم با کسی صحبت کنم. امروز آیسا این وسط بود و باهاش صحبت کردم و مشکل حالا قرار شد که به شب‌های بعدی بیفته و اگه دارید میگیرید اینو بگم که انتخاب دیشبو که من داشتم فکر نمی کنم کسی تو شرایط من قرار میگرفت همچین انتخابی میداشت. هر کس دیگه ای بود من اون دانیال رو انتخاب میکرد برای رای گیری و اینها بین خودشون تا حالا همچین چالشی رو نداشتن. یعنی مسعود هیچ وقت تصورش رو نمیکرد کسی چون لیدره کسی انتخابش کنه و یه سورپرایز بود براش. انتخابم خیلی درست بود. خودم سورپرایز شدم همچین انتخابی داشتم ولی خیلی خوب شد. حداقلش برای شما بیننده ها تا الان اگر چهره اینها گنگ بود و مثبت بود امیدوارم بعد از این تشخیص داده باشید کی مثبته کی منفی. شب‌های بعدی من رأی میدادم بهش ولی برا من حداقل حالت درستش این بود که رفتم صحبت کردم و گفتم و نرفتم پشت بزنم. نه پشت زدن نیست. نگاه کن سروش جان، من چند تا دلیل داشتم. من روزی که رفتم توی خزانه ما همه رو ریختیم رو دایره. از مسعود شروع کردم که مسعود فلان مشکل داره، این مشکل داره، روزا این مشکل داره، هر کسی رو ریختم رو دایره. خب یکی یکی گفتم که این از روز اول این کار کرده، اون کار کرده، این کار کرده. رسیدم به سحر گفتیم که خب روز قبلش رفته بود خزانه، بعدش این کارو کرد، این کارو کرد، اشتباهاتش شد 3 تا. برای شما که رسیدیم اشتباهات شما شد 6 تا. یعنی اشتباهات من 10 تا. باید بیای بهم بگی. من دارم از خزانه رو میگم. اوکی اجازه بده من صحبت کنم. اشتباهات شما شد 6 تا. الناز اونجا چون من احترام گذاشتم به نظرش. آقا من الان گوش نمیدی. وسط حرفت من با آدمی که بخواد باهام با سیاست حرف بزنه و رفتار کنه اصلا یه جا وای نمیستم. وای نستا به خاطری که من دیشب شنیدم شما چی الناز بهت چی گفت در مورد ما. این هر شبی که میگذره دارکتر میشه روابط. ما کلا ببینید بچه‌ها خودت بگو. بچه‌ها تو بگو من توضیح به شما بدم. تو بگو اگه تو رپورتاژ من میخوام اگه این یه توضیح اینجا بدم. 5 نفر تا در آخر خواهند بود. من حساب کتاب کردم آقای سعدان امکان داره ناراحت بشه. الکی نیومدم رأی بدم. تا وگرنه میتونستم مثل هیچ رأی ندم دوباره فردا برم رأیمو منعکس کنم تو بازی. تازه خیالم هم راحت تر بود چون با تو داشتم میرفتم. اجازه بده صحبتم دارم. چون با تو میخواستم برم قرار بود رأی بدیم دیگه به رفقام رأی نمیدم. من الان فردا اگه بخوام با تو بیام حسیواج با یکی از رفقام عرض کنم درسته یا نه؟ چون دیگه تو که با من اون تویی. تا حالا به این مسئله فکر کردی؟ نه. پس اومدم چیکار کنم؟ باید رأی به یه دونه امروز میده یه دونه فردا. ناراحتم که خیلی میدونم ناراحت میشه ولی من میدونم که فردا برم توی چیز مجبورم به حذف یه نفر. خب میتونه باش توضیح بدی. خب الان اون تو شرایطی نیست حرف منو بفهمه. تو رپورتاژ بگم باید خودش متوجه بشه. فکر میکنه که من بعد دیدم داره 2-3 روز اینجا مال همش داره با این اون بحث میکنه تو رپورتاژ دربارش صحبت کن که بدونه. میدونستم که اینجا نخواهی بود زیاد. یعنی بچه‌ها این کار رو اگر امروز نمیشد فردا میکردن، اما من با اینکه میدونم فردا میرم خزانه اینو بدون که مجبور بودم تو اینجای کار تصمیم گرفتم که این کار برای بقای دوستم انجام بدم و باز همه اینجا ازت معذرت میخوام. بچه‌ها رو بندازیم بیرون. کیو یعنی اینو آره دیدی که الان جلو خودتون به آیسا اون به اون گفته بودش که تو برو سروش برو تیم شو با بقیه که تو برو با چیز با دانیال. نه برو به دانیال. الان دیدی که جلو خودت گفت به آیسا دیر با هم دیگه آشنا شدیم.
همش دنبال هم تیمیه. بابا نکن، تویی که داری پشت بازی میکنی. اتفاقا ما داریم رو بازی میکنیم. من چیزایی که دارم میبینم. پس یعنی در واقع النازی که همه فکر میکردین چیز باشه اوکی بوده، اشتباه فکر میکردین؟ نه اشتباه. حالا ما نمیدونیم دقیقاً الان چه چیزایی تو فکرش ببین الان یه گذشته. جایی رسیده که باید الان اینجا با حساب کتاب بازی بکنید. اگه میخوام من برای خودم رأی خودم دارم، شما رأی خودتون، نهایتا 2 شب دیگه حذفی داریم. گوش کنید بعد از 2 شب دیگه میشه 5 نفر میرن برای فینال. این یک محاسبه البته است. حد اکثر 5 نفر، ممکنه بیشتر هم حذف بشن. کجا 7 نفری؟ 6 بعد نفری. واسه من خیلی هفت جالبه نفر که اینجوری آیسا صحبت میکنه، میگه که مثلا شما گفتین به دانیال، اصلا مسعود که نگفت به دانیال. من بهش برگشتم گفتم کیو انتخاب کردی؟ گفت سروش رو انتخاب کردم. گفتم اگر چرا هم دانیال رو میگفتی انتخاب اولین نکردی؟ نه من به چیزی خودت بوده. دارم میگم. خب من یکی گفتم از خب چرا دلایل دانیال رو انتخاب نکردی؟ گفت بخاطر اینکه تازه اومده. گفتم اوکی، که صحبت کردیم در مورد همه نظر دادیم، گفتیم بیا برو تبسم و الناز رو انتخاب کن که الناز بمونه این وسط. و به توضیح دادم، گفتم دوباره رفته با مسعود جدا صحبت کرد و اونجا یهو ما رو سورپرایز کرد، مسعود رو بلند کردش. دلیل من همین بوده. مشکلی هم تو خودم نمیبینم با حرفای اونم. من فکر نمی‌کنم بخوام یکی سیاه از بشم. دلایلش هم این بودش که من نمیخوام فردا به جایی برسه که چون به من خواست سروش بهم، شاید من الان به سروش من میدونی که چقدر باید اوکی هم. امشب برای من اولویت سروش نبود. من یعنی و الان یه چیزی رو میخوام اینجا بگم. دلیل اینکه چون امیررضا و هومن نظرشون روی سروش بود برای حذف و فقط نظر این 2 تا فرد و الناز ممکن بود روی سروش نباشه و بعد الناز رو انتخاب کردن، چون من نمیدونستم رابطه الناز و سروش چقدر عمیق است، ولی اینها میدونستن و با این حال الناز رو وسط رینگ انداختن. 2 تا دلیل داشت اگر هوشمند باشیم. یکی این که به وسیله من سپر بلایی که منو کردن، بازی که راه انداختن به اون نیتی که میخواد یکی از دخترای رو حذف کنه با این دیدگاه و براش هم فرقی نمیکرد کدوم. حالا نظرش این بود تبسم رای میاره، ولی نسبت به حذف الناز هم فکت داشت. و اینکه یه حجمه روی من باز مجدد بیاره از طرف سروش و بقیه بچه‌ها که رای حذفی بعدی خودم باشم. یعنی همه اینها فکر شده بود، حساب شده بود و نمیخواستن سروش رو حذف کنن، چون سروش جز آدم‌هایی بود که مطمئن بودن اگر قرار به رای گیری باشه به من رای خواهد داد. چون اگر سروش بیرون میرفت احتمال اینکه کسی به من رای بده جز الناز نبود. ولی دوست داشتم یه کاری انجام اصلا بدم. هر کی هر کاری دوست داره بکنه. دوست داشتم یه کاری بکنم. یعنی میخوام این حرفی که دارم میزنم نمیخوام رو به روی طرف بزنم. صحبت من اینه. من تصمیم گرفتم یه جایی نرسه که چون آیسا میدونستم رأیش چیه در نهایت. چون سروش مستقیم برگشت بهش گفت من حذفت میکنم و امشب رأی نداشت. فردا یا نمیخواستم سرنوشت سروش یا یه کسی دیگه دست آیسا باشه. من حالا آیسا چون یه دختر است فقط، چون با تو که چیز نبود. اوکی من برم از رضا. آره. حتما چرا که نه اصلا خب من تصمیم گرفتم امشب آیسا رو بزنم. اگه به آیسا امشب رأی ندم فردا احتمالاً میرم خزانه و من اخلاقی که از خودم میشناسم حزم نمی‌کنم. آخه خیلی جالبه، داره به من میگه نامردی کردی. تو شب اول که رفتی امیر حسین شوهر اینو بیرون کردی، آیا اومدی گفتی اون نامردی نبود؟ اومد مگه تو صورت امیر حسین گفت؟ اومد گفت به امیر حسین بعدش درسته؟ بعدش برای عذاب وجدانش اومد به تو گفت که عذاب وجدان نبود، اومد تیم جمع کنه. اخلاق تیم جمع کردن داره. بعد برای محسن هم همین کار کرد که فوش و فحاشی انگشتش رو اونجوری نشون دوربین داد و فلان. این کاراش اصلا کنترل اعصاب نداره. وایساده آقا وایسا درست حرف بزن دیگه. تو دیشب وایسادی اینجوری جلو دوربین خودت یه جور دیگه نشون میدی، بعد میای پشت صحنه معذرت خواهی میکنی آقا کارا نکن. من دیشب با گوشای خودم شنیدم، تو هم شنیدی، اینم شنیده. آره بهش گفتم. دروغ میگی؟ خودش هم گفتیم. آره خب شنیدین دیگه. وقتی داری تیم کشی میکنی یارو داره میره از بازی بیرون، رفته بیرون، تو وایسادی داری باش میشنوی که او چی میگه، که من چیکار کرده بودم تو خزانه یا اون چی کار کرده بوده. بعد به من میگه رو بازی نمیکنی. تویی که رو بازی نمیکنی. اتفاقا منم که دارم رو بازی میکنم. تنها کسی که داره رو بازی میکنه منم. بریم ما. واقعا قبول کن که توهین کردی.
من قصد جسارت یا توهین نداشتم و توهینم نکردم. گفتم این کار از نظر من نامردیه. خب این نظر توه و داری من همیشه بهتون گفتم من اینجا از همتون بزرگترم ولی همیشه بهتون گفتم من از همتون کوچیکترم هستم، یعنی کوچیک شما هستم همتون. ولی وقتی آدم حالا میگی بعد صحبت کنیم، اوکی بعد صحبت میکنیم. آره به نظرم یه ذره آروم‌تر شدین اون موقع صحبت منطقی تره اینطوری. آیسا که به من میگه تو به ما رأی دادی، به من میگه تو پیشم میگم خدا شاهده اومدی همه حرف زد. من اصلا تو جلو دوربینم حتی نگفتم چه حرفی زد. اینجای برنامه هیچی نگفتم. ولی اینکه اون داره من اینجوری قضاوت میکنه اینم قشنگ نیست. ببین از اینجای برنامه من برای خودم به تعداد روزهایی که باقی مونده یک سری حساب کتاب دارم واسه خودم. من میدونم ناراحت شده بر اساس دلایل خودم. میتونم رأی بدم، میتونم ندم، میتونستم امروز جامون فرق بکنه. دیگه اینجا الان تایمی نمونده که من بخوام وایسم بشناسم. فردا امکان داره قطعا من تو میدونم اینو تو خزانه خواهم رفت. من به خاطر همین این کار کردم. خواستم قبل از رفتن قطعا اون شانس بعدی که قرار انتخاب بکنه حتی امکان دوستای من باشن، یعنی نه که دشمن من باشن، بچه‌هایی که از اول باهاشون قول دادم دست دادم که پول ببرن یا برنده باشن تو این بازی تا آخر بمونن. من میدونم فردا انتخاب من انتخاب سختی خواهد بود. کمکت کنم؟ شده همون روز من اومدم تو اومدی من رفتم. حرفاتو بلند بزن. رقیبه قدر بودم. خوش من یه رقیبه قدر واسه روزا بودم. ترسید و خیلی ذوق زده شد از اینکه دختر رو رفتن. فکرش هم نمی‌کرد تو این توی ذهنیت خودش بود منم حس میکنه به عنوان تنها دختره اینجا میمونه و کسی بهش رنگ نمیده. خوشحالم سفید و امیدوارم شما بشناسید که دارید بازی میکنید. امیدوارم بدونید من که سفید میرم، مردم که بعد میبینم تا قسمتی که من وارد بشم تا این قسمت من نمی اومدم روی واقعی این رو هیچ کس نمیشناخت چون هیچ کس به مسعود رنگ نمیداد. هیچ کس. انتخاب ساده تری داشتم خودشیرینی کنم دانیال رو بندازم مثلا غیر نگی میخواستم تا ته برنامه و عادلانه بازی کردم چون این قضیه رو میدونستم من مشاوره از طرف اونا بود و من توی یه کار انجام شده قرار گرفتم. تو جای من بودی چیکار می‌کردم؟ من پیش گفته بودم مجبور بودم خودش رو انتخاب کنم. اون میدونست. چرا؟ و اینکه مسعودم شگفت زده شد. فکر نمی‌کرد رأی بیاره. اصلا فکر نمی‌کرد رأی بیاره. و چون 3 تا رأی آورد رأی‌ها تنگاتنگ بود ترسید. این آدم ترسید. هول کرد. پس منم میتونم رأی خروج بیارم. اسم خودش رو گذاشته لیدر. بابا اسم بابا لیدر. خوبه دیگه. اون شده پادشاهی اینجا اونم شده لابد ملکش. من حرف دارم بعد پخش حرف دارم. حرفام تو راپورتاج این چیزی که دیشب گفتم. بعد از آخرین نفر من رفتم راپورتاج اعلام کردم گفتم اشتباه کردم بازی خوردم فکر می‌کردم مورد اعتماد ترینم. الان بخوام بگم اعتمادم از 80 90 100 هر چی که بود 0 شد نسبت به این دوتا. این مال من نیست. به این آدم 0 به این دوتا آدم به این دو شخص نه یکیشون. گفتم هیچ اعتمادی به اینا ندارم. از صبح با بچه‌ام صحبت کردم گفتم من هیچ اعتمادی به اینا ندارم. اینجا یه ذره الان دیگه شرایط میدونی سخت شده و همه به هم بی‌اعتماد. نه مال توئه؟ آره. بیننده خودش متوجه این هست. میدونی چرا دوست داشتم بازی کنم؟ دوست داشتم ادامه بدم چهره امثال اینا بیاد بالا. ترسیدم نمیترسیدم منو حذف نمی‌کردن چون حذفشون ناعادلانه. مگه میشه شما دوتا من اومدم شما دوتا رو همین دونستم با شما مشورت میتونستم هر کسی رو انتخاب کنم. شما به من خط دادید بعد خود منو حذف میکنید. خیلی ناشین. خیلی بازیکنای خوبی هستی. خوب دارید بازی میکنید. و بیچاره اونایی که میمونن فردا پس فردا این خطی نشون اگه دانیالا انداختن بیرون اسم من رسم میکنن برای اینکه خودشون رو سفید کنن از بقیه استفاده میکنن که به رأیی که خودشون میخواستن. پس شما فکر کرده بودی که اگر من بودم تبسم و الناز رو انتخاب میکردم. منتها نمیام اینو اعلام کنم. آیسا رو میندازم وسط. آیسا رو قربونی میکنم بعدم خودم میگیرم.
تو فقط ریاکشن همه میخواستم بدم. من سعی کردم که من میدونستم رای چیزش میارم. کنم. من نگفتم رای میارم، میدونستم. بچه که نیستم. میدونستم رای میدم و این دوتا هم رای میدم. من اینا ضبط شده. رفتن همه به سروش گفتم روزا و مسعود صد به من و همین مسعود صبح اومد گفت کسی به تو رای نمیده. گفتم به من رای خروج میدن. گفت کسی به تو رای نمیده. من با روزا حرف زدم. بستن، اینا با هم بستن. ملت میبینن، خر نیستن. اینجا تهش 9 نفر رو گول بزنید. یه ملتی که میخوان شما رو ببینن که نمیتونید آخه. یه حرف جالبی هم امروز روزا گفت تو بازی دیروز و تو زرنگی با سناریو اومدی. زرنگ بودن با نقش بازی کردن و سناریو خیلی متفاوت. من دختر باهوشیم، اما تنها اشتباهی که توی این برنامه داشتم، اما برای هر چیزی من یه حکمتی میبینم. شاید حکمتش این بود که آدم‌های اطراف شما روی واقعی شما رو ببینن. یعنی اگر من کس دیگه رو واسه مشورت انتخاب میکردم، شاید اوضاع یه جور دیگه رقم میخورد یا اشتباه ناگوارتری رقم میخورد. ولی اصلا از انتخابم پشیمون نیستم و حداقل روی این دوتا مار واقعی رو به بقیه نشون دادم. اگر زرنگ باشن، اگر نخوان سوار موجی بشن که اینا رو انداختن. بعد دارم من با ایشون میرم و قطعاً انتخابی هستش که در مورد شماست. ولی مطمئنا اگر هر اتفاقی که بخواد بیفته ما بریم تو براشون تعریف کن که من نه برای این چیزا نمیگم. من نمیدونم واقعا از کجا داری اینقدر مطمئن. ببین من مطمئن هیچی که نمیدونم. خزانه چیزش آخه چند بار اونجا گفتی من میدونم. اگر میدونی باید با هم بدون میکروفون میریم اونجا صحبت میکنم. میخوام حدسمو بگم بعد فردا، چون مال خزانه که الان نمی‌نویسن که فردا قرار بنویسن دیگه، درسته؟ میخوام حدسمو بهت بگم بعد رفتیم اونجا ببین چی میشه. ولی چیزی که هست اینه که مطمئن باش اونجا 100% منطقی برخورد خواهم کرد. 100%. یعنی امکان نداره که من بخوام مثلا رأی خروج دلیل به کسی بدم. یکی از دلایلی که الان با هم دیگه نشستیم و داریم حرف میزنیم و نیست اینه که من در نظرم در مورد تو تغییر کرد. ولی مطمئنم روزی هم که بخواد اینجا به حضرت تو برسه من از نظر خودم نیستم. یعنی تو ان شاءالله با بچه‌ها خواهی بود، با هم تصمیم خواهید گرفت. من ترجیح میدم به جای اینکه به جای برسه که آیسا فردا بیاد سروش اسب بکنه یا چیز، من خودم الان اون کسی که قرار از بکنم شاید الان اینجا بد برنامه بشم اصلا، اما مهم نیست. من اون چیزی که تو ذهنم هست و از اینجای بازی دیگه برای چیزی که زحمت کشیدم میام انجام میدم. خودش هم بعد دیدم تو این 2 روز 3 روزی که اینجا هسته من خیلی فکر کردم نمونی که بخوام برم الان چی کار کنم اونجا. و اگر امروز توی بازی نمیرفتم اسمم در نمیومد من امشب رأی نمیدادم. بچه‌ها یه چیز رو بهتون بگم، چون همتون نشستین اینجا، البته چیز نیست، سحر نیست، چون من و آیسا دیرتر اومدیم و با توجه به این حرفایی که هی بالا پایین میشه تو دوستی ها و نمیدونم ورود من و این حرفا، هر کدوممون میتونیم یه بازی بکنیم. خب من ترجیحم اینه که با همتون صادق بازی کنم. دارم جلوی دوربینا میگم، با تک تکتون دارم صادق بازی میکنم و بعدا رپورتاژها هم میبینین که من میتونم، من حق رأی دارم. من اگر پلیری باشم که بیام میخوام بازی کنم و این که مثلا سفید بازی کنی یا سیاه بازی کنی هم دست خودته. خب میتونم مثلا یه کاری بکنم که سیاه باشه یا سفید باشه. اگر به سروش میگم سروش من نمیرم به تو رأی بدم، نمیدم، این کارو نمیکنم. اگر واقعا میگم روزا یه آتویی به دست من بده و یه کاری بهش بیافتیم تو جنگ با هم دیگه، اگر بازی ندم منطقی، اگر رأی ندم منطقی نیست. خب ولی واقعا میگم همه چیزهایی که توی بازی داره از روز ورود ما به اینجا میفته رو بذارین که من هم به عنوان یه پلیر دارم بازی میکنم. خب اگر فردا بریم توی خزانه هر آفری که کشیده بشه 100% بیایم بیرون باهاتون صحبت میکنیم، مشورت میکنیم و اگر چیزی باشه که بتونیم دست رأی بگیریم، حتی اگر بگین که مثلا بین بچه‌ها 2 نفر باید حذف بشن، مطمئن باش از شما میپرسم من اگر این چیزو داشته باشم بچه‌ها شما بعد 2 نفر حذف بشن، شما خودتون فکر میکنین کیا باید حذف بشن و مطمئن باش اگر این داستان اجازه داده بشه که
تصمیم گیری 2 نفره باشه یا چند گروهی باشه، من میارم توی جمع مطرح میکنم. چون اصلا به هیچ عنوان دوست ندارم که بعد از این برنامه به من بگید که چرا مثلا اومدی تو برنامه و سفید بازی کردی در صورتی که سیاه بودی. میخوام واقعا خودم باشم. من متأکد آیسا چی گفت؟ یه نفر اینجا به من گفت آقا خودش لیدر اینجا گذاشته، یه همچین چیزی رو شنیدم. میدونم دیگه الان درکت میکنم، چون واقعا منم به ناحق رفتم بیرون و واقعا اگر تبسم منو برنمیگردون. ببین خیلی ریلکس هم با من خدافظی کردم. میبین همه این آدم ها بعد پخش برنامه من حلالی خب نمیشه که هم بی‌عدالت باشیم کسی که 2 روز اومده تو بازی رو بخوایم بریم بیرون، چون روی واقعی شما شخصیت واقعیتون رو رو کرد. لیوان تو فکر کنم نه مال روزاست، فکر کنم نمیدونم. نداری لیوان تو جمع کردی؟ نه خب همینو بعد حالا لیوان هست. چهره منفور و کثیف شما رو من رو کردم. شما رو تو هیچ کسی جز من همچین انتخابی نمیده مسعودو بده تو از بده تو رأی. درکت میکنم، چون واقعا منم به همینقدر ناعادلانه رفتم بیرون و بازی خوردم. من نیستم تو اصلی حواست باشه. تو رو دوباره گوش دوباره اینا هستم مال تو هم؟ نه فقط این اسپرین مال من. این کدوم دیگه چی داری؟ کفشاتو میخوای چیکار کنی؟ کفشاتو بذارم اونو میفوشم دیگه. این سفیده؟ نه پشمام ریخته. من گفتم حالا رأی قرار بود رأی به کسی ندیم دیگه کلا، تا مگر تو خزانه باشه دیگه. من رأی میدم، کامل میدونستم. خودشو میزنه به کوچه علی چپ، میگه من نفهمیدم چرا نمی. پس تو اگه مسعودو اینقدر قبول داری، رأیی که وقتی رفتم اونا رو میخوام بپوشم، الان میخوام این لباسمو عوض کنم، وقتی تو میری به من میرم با مسعود و تو مشورت میکنم، یعنی مسعود رو قبول داری. پس برای چی متعجب میشی از اینکه من با مسعود مشورت کردم؟ نظر شما جفتتون یکیه، دارید یه بازی رو انجام میدید، مشورت با یکیتون هم کافیه. شما پشت دست هم دارید بازی میکنید و ترسیدید جفتتون. و من دیروز تو راپورتاجم گفتم، الانم میگم، گفتم 2 نفری که من بعد اینجا به هیچ عنوان باشون رفاقت نمی‌کنم این 2 تاست، مخصوصا آوازا. مار خوشخط و خال اینجا رو هیچ کدومتون تا الان نفهمیدین. من تو 3 روز فهمیدم روشو، چهرهشو به همتون نمایان کردم و ترسیدم از این قضیه. ترسیدم. دوست داشتم مردم ببینن یه جایی توی بازی کسی که واقعا حقشه. اصلا برنده شدنه برام مهم نبود اصلا. از لحظه که فهمیدم بازی چیه میخواستم روی یه سریال رو، گفتم تا روزی که هستم چهره واقعی یه سریال بری با تک تک بچه‌ها صحبت کنیم. من از صبح حتی با عواملم خدافظی کردم، گفتم بچه‌ها عکساتون رو با من بگیرید. با اصل جون عکس گرفتم، گفتم من امشب میرم. انقدر مطمئن بودم از ذات کثیف این 2 تا آدم. مثل حالی که من اون روز داشتم دیگه، مطمئن بودم دیگه. من انقدر اون شب ناراحت شدم، قصه خوردم. هنگم میدونی اینقدر دارم فکر میکنم. اصلا فکر نکن روزا خوشحال شد تو برگشتی اصلا. شما شنیدی دیگه نه؟ من خودم اینجا این کار کردم. نه تو گروه تو بازی بود. شما انتخاب کردین. ماها انتخاب کردیم. آره همچین لیدری اینجا چیزای خواستیم به موقع ما هم نمیداد اینجا. شاید روزانه بهت میداده، مثل روزا که روزانه رو خارج کردی. نه اونا رو باید حساب کنم برام. کانکامون دیا موهاتو زد، یه دست برات که آوردم موهاتو بالا. امروز کوتاه که هرچی رعیت گرفته شد. نه به خدا اوکیه. این اتفاق شما من نمیدونم درسته یا نه که تشکر کنم. از چی موندنه؟ تو قرار بود دست من ماچ کنی، چی شد؟ سروش رفتم به رأی که می‌خواستی بدی ما تو رو سفید کردیم. من این کارو میکردم. میگم من این کاری بود که من باید تو این برنامه انجامش میدادم. حالا شما دلایل خودتون رو دارید و منم دلایل خودم، چون به نظرم این کار ناعادلانه بود خب که در قبال الناز اتفاق افتاد و من این کار رو میکردم و امشب
طبق نظریه دوست عزیزمون که حق رأی منو گرفت، من اگه داشتم میدادم این کارو. میتونم دلیلمو بگم؟ نه اصلا هر دلیل داری منطقیه و اوکیه. خب بچه راست من سروش من برای گفت من حق رأی ندارم، داشت یه دست برای من ببر بالا و منم انجام دادم. حرام ببر بالا. دستتو میخوام. آره ولی کلا میگم که من این دوستیمون، این رفاقتمون، این که من شماها رو شناختم، اینجا آشنا شدم و با یه عدتون ادامه زندگیمو شیر کنم خیلی برام مهمتره تا اینکه بخوام، یعنی من بیشتر از این میسوزم. من اصلا ناراحت نمیشم از این بازی حذف بشم، که اگه ناراحت میشدم و پلنم این بود، پلنم بازی بود، از روز اول انقدر کلخن نمی اومدم جلو. این واقعیت دیگه. اصلا من هیچ جا بازی نکردم، همه جا رو بودم. این کاری کردم گفتم من اومدم این کاری کردم، اون کاری کردم اومدم اون کاری کردم. این مسائلی هم که الان هومن مطرح کرد، من همه رو امروز اومدم با مسعود صحبت کردم و بهش گفتم که چه چیزایی، من چه دیتاهایی وارد ذهنم شده و چه بازیایی وجود داره اینجا. خب چون صرفاً یه سرش به مسعود میخورد و من اومدم باهاش مطرح کردم و گفتم که همچین چیزیه و اصلا تو به من بگو که قضیه چیه و حرفاشو زد، قانعم کرد. من احساس کردم سروش فکر کردش که رأیش بسته شده تا شب براش یه تصمیم گرفته بشه. الان میخوام بگم حرف دلش هم این میتونست باشه و میخواست قبل از اینکه شب بشه با من صحبتی بکنه، این صحبت‌های من اینجا باشه که اگر اونجا یه تصمیم دیگه گرفته شد در قبالش بعد بیاد سراغ من و بگه تو هم به من رکب زدی. ولی برای بار چندم شاید خودش چون باورش نمیشه اصلا یه اتفاقاتی که داره میفته، چون من دیدم تغییراتشو از نظر خودم دارم میگم که هم دیروز ازش حمایت کردم، هم میدونم که اگر امروز این اتفاق نمیافتاد شاید فردا انتخاب مثلا آیسا یا میتونستیشون باشه یا هر کسی دیگه ای. نمیدونم، من با از اینجا به بعد با استراتژی خودم خواستم یه طوری به یه کسی رأی بدم که بتونم حداقل فردا تصمیم گیری شد بتونه اون کسایی که از نظر خودم تو اولویت منن تصمیم بگیرم برای اینجا. نظر خودم و اصلا با حتی امکان داره فردا با دانیال ارتباطم باز بیشتر بشه، در حالی که میدونستم این کار نکنم. امروز اصلا با دانیال هیچ ارتباطی نگیرم و پیرو به رأیم بیام برم اونجا راحتم بهش رأی بدم. نه من یه تیکه از حرفم موند، اونم این بود که من اصلا از رفتن از بازی یا حذف از این بازی واقعا ناراحت نمیشم و میگم مهم برام اینه که بیشتر بشناسمتون و دوست دارم صادقانه رفتار بشه، به خاطر همین ناراحت شدم. خب من ببین نه خب اجازه بده یه لحظه من شما جای من باشی. کنم. اونجا دیدی من داشتم تلفن صحبت میکردم تو اتاق؟ من ندیدم. نه من داشتم تلفن صحبت میکردم بعد دیدم تو الناز داری صحبت میکنی. آقا خب تو داری میشنوی، بعد همون موقع اومدی به دانیال گفتی که دانیال بشین کارت دارم. خب چون یه سری چیزا به هم گفت. خب اوکی و نظریه‌اش الان بود تو رفتی و من اومدم تو نیومدی که من حس کردم من دیدی. خب نه آخه تو من نیومدی با من صحبت کنی. خب اصلا نه برادر، اولا که من متوجه نشدم که شما متوجه این ماجرا شدی و روی ماجرا با مسعود بود. وقتی که روی ماجرا با این آقاست من باید بیام با این آقا مشکلمو حل کنم. من وقتی راجع به تو حرفی زده نشده چرا باید بیام با شما صحبت کنم راجع به این قضیه؟ یه چیزی راجع به مسعود بود، یه نظریه‌ای بود و امروزم باهاش صحبت کردم گفتم که اینطوریه. یعنی اصلا به من بگو که قضیه چیه و من موندم که باید چی کار کنم. الاز قبل از رفتن با من صحبت کرد و گفت که اینجا یک بازی را افتاده که مسعود شروع کرده تیم کشی و داره تیمات میچینه و خودش رو شخصیت خوب داره جلوه میده و داره به هدفاش نزدیک میشه و داره تیمش رو بزرگتر میکنه. یعنی اصلا من حس میکنم اگر اینطوری باشه من خودم از همه اینجا فقط چیز بودم، فقط این چوبه بودم که آخر خورده تو سر یکی. سروش یه لحظه یعنی اصلا چیزی بگم. هیچ چیزی نبوده. یه لحظه این جمله رو بگم. بگو. روز آخری که توسط اینجا بود با هم صحبت کردیم و اونم به این نکته اشاره کرد و من گفتش که این اتفاق اینجا هست و یعنی انقدر علنی ماجرا که اصلا نمیشه کاریدش کرد و گفتش که سعی کن با نفر جدید و کلیشی، با دانیال و کلیشی، با آیسا و کلیشی و شرایط رو اونجوری ببری جلو
و غیر مستقیم گفتش که من نیستم اینجا در بازی از اینجا به بعد. ولی من فعلا به این قضیه فکر نکردم. من صرفا تا الان هر رفتاری بوده با دانیال برای این بوده که حس کردم صداقت بیشتری نسبت به آیسا داره و این برام خیلی از اهمیته و تا الان دلیلی برای حذف یا انتخابش ندارم. به خاطر همین خب من از همه بیشتر فقط دوست دارم با صداقت رفتار بشه و هر مشکلی که دارید اصلا حذف کنید، اصلا رأی بدید. من به والله با اون مشکلی ندارم، ولی بیایید به هم بگید که آقا تو این مشکل رو داری و من به خاطر این مشکلات میخوام حذفت کنم. نه اینکه تو روم حرفی نزنی، مشکلی نباشه، هیچی نباشه، یهو شب بیای بگی من رأی حذف میتونه این خاصیت هم چیز باشه. خب ببین شما میتونید تصمیم گیری بکنید الان دم رأی تصمیم گیری نه با کسی دیگه حرف بزنی در مورد رأی، نه کسی دیگه رو بخوای بری اونجا بگی چرا این رأی دادی. آره چون من شما مدلم شب نیست که میتونی بخوام تصمیم رأی گیری تو بخرم. بکنی در طول روز. شما وقتی میری به طرف مقابل میگی اونم امکان داره بیاد بده یه رأی بده. خب آره حداقل خب این راه منه. آره شاید شما مثل چیزایی که نگفتی خودت رفتی قبلا انجام دادی و یهو اتفاق افتاد تو 10 ثانیه. آخه من اونا رو هم به خدا گفتم. من فقط صرفاً سر آخه نمیتونم، مثلا امیر حسین که خب خزانه بود نمیشد بگم اون موقع، فقط سر ساحلم که از اول تو سر کله هم میزدیم، فقط سر محسن بود که اونم من سعی کردم با رفتارهای دیگه، با آروم تر شدنم، با اینکه دستم تو جیبام باشه همش و 1000 تا کار دیگه جبرانش کنم. ولی اگر فکر میکنید که نشده، من مسئله باز ندارم، یعنی اوکی هم باهاش. اگه فکر میکنید رأی ندادم به اون که بدی ثابت شده بهت کار اوکیه، خب من سخته برام پذیرش این. شما وقتی با یکی مشکل داری سعی میکنی که حلش کنی، نشد شما باید رأی به حذفش بدی و این اصلا افتخار نیست که حذفش نکنی، ولی بیای باهاش مشکلاتتو مطرح کنی، بگی آقا اینطوریه اونطوریه، حل نمیشه رأی. من به محسنم قبل از رأیگیری گفتم، بعد از رأیگیری هم گفتم، یعنی گفتم که آقا محسن اینطوریه و باگ دادی و منم نمیدادم 2 تا رأی دیگه داشت، یعنی با تک رأی من که بیرون نرفت. ولی کلا میگم من انتظار صداقت بیشتری دارم که بیشتر اون ماجرا اذیتم کرده و خب میگم حق میدم که روش‌های بازی مختلف باشه، این روش منه، یه چیزی روش بگم. افراد دیگه نباشه. ببین این بهونه‌ها که حالا دست هر کدومون هممون میتونیم دست هم دیگه بدیم و خیلی هم چیز کوچیکی میتونه باشه، کار به درست و غلط بودنش ندارم، ولی از طرف تو شاید بارها به من یا بچه‌ها داده شده و ما اگر قرار بود که تو رو حذف بکنیم قطعا فرصت‌های زیادی داشتیم که این کار بکنیم. اصلا منت نیستا، دارم روند رو به توضیح میدم. بنابراین این صداقتی که داری میگی، اگر ما اون صداقت رو نداشتیم این کارو میکردیم، میومدیم تو رود فیلم بازی میکردیم، پشت سرت حذفت میکردیم. ولی همین اتفاق افتاد. خب نه حذف نشدی. فقط یه نفر بهت رأی داد. نه امشب نمیدونست که کس دیگه میره رأی میده. میدونستم، خوبم میدونستم. شما خیلی دیتا دارید، من نمیدونم. من واقعا من ناآگاه چون مشخص بود از من تو امروز داشتم با بچه‌ها صحبت میکردم تو این اتاق، مشخص بود اگه تو رأی نداری چی میخوای بدونی؟ بازم میخوای رأی نداری بری رأی بدی؟ نه بعد دیگه چی میخوای؟ اگر من میخواستم مثل خودت رفتار کنم با کوچکترین حرفی، یه حرفی ساحل به تو زد، تو گفتی که به خاطر این من حذفت میکنم و حذفش کردی. من به خاطر اون مثال میگم، مثال. آخه سلسله اتفاقات بود. حالا دیگه اولش اونو گفتی دیگه، اونو گفتی به خاطر. من گفتم نه، من گفتم به خاطر این حرف من با تو ارتباط نمیتونم بگیرم. اجازه میدی؟ گوش نمیدی؟ میخوای بلند شد؟ نه بذار خب داره صحبت میکنه. اوکی من ببخشید اومد. خب بگو. گفتم که من به خاطر اون جملهش من باهاش رفتم تو موزه، ولی 4 شب بهش 4 روز 5 روز بهش فرصت دادم و هی این قضیه رو بدتر کرد. دیگه جایی رسیده بود که اینجا برمی‌داشت فوشای ناجور به من میداد. نگاه چیکار عزیزم. بذار اجازه مثلا فوشای
خیلی ناجور. خب دوست داشتی نمیتونم بگم. خب یه چقدر چیزی شما مؤدب شدید تا اینجا رسیدین دیگه. من اصلا نمیخوام گذشته رو کاربرد چکافی از اون محل گذشتی بچه‌ها یه لحظه من اصلا قصد کاربرد چکافی عزیزم چشم ایشون اومدی با من حرف میزنه نمیتونم جوابشو ندم که میتونم من به خاطر همین از من یه حرفی میزنه نمیتونم جوابش بدم. شما منو بخش. من اصلا نمیخوام گذشته رو کاربرد چکافی بکنم، ولی وقتی صحبتشو پیش میکشی و برات حل نشده تمام تلاشم میکنم که اینو برات حل باز میکنه. حالا بچه‌ها باز نکنین دیگه. تو میای میگی که من با ساحل مشکل رو داشتم و به خاطر مشکلاتم این کار رو کردم، رأی حذف دادم. وقتی دعوا و تنش بینتون انقدر زیاد بوده طبیعتاً اون هم انقدر مشکل با تو داشته. ولی چه اتفاقی میفته که تو تصمیم به رأی گیری به اون آدم میگیری ولی اون رأی رو نمیده با وجود اینکه میدونه تو قراره بهش رأی بدی یا حداقل احتمالش رو میده. اینکه تو احساسی توی نسبت به مسائل برخورد میکنی، هم خودت گفتی این رو هم نشون دادی این رو و این یکم نگران کننده هست که تو ممکنه لحظه آخر یه دفعه تصمیمتو عوض بکنی. دقیقاً من کاملا اینو میپذیرم ولی میگم ببین آخه اون احساسی بودنه دو رو داره. خب من میتونم یه نفر رو منطقی حذف کنم که شاید حقش نباشه، میتونم یک نفر رو احساسی حذف کنم که حقش بوده باشه و این ماجرا سر محسن کاملا بهتون ثابت شد. یعنی من واقعا خدا رو شکر میکنم که سر محسن این اتفاق افتاد و شماها ادبیات این آدم رو دیدید و شرایطش رو دیدید و تصمیم احساسی من اینجا به نفع همتون شد و الان میگی اینو ایگنور میکنی. اصلا با نتیجه کار ندارم. آخه نتیجهش مهمه. با نتیجه کار ندارم. اوکی یه زمانایی به نفع یه زمانایی ممکنه به ضرر باشه. این نتیجه که داری میگی بستگی به ما داشت. یعنی ما اگر رأی رو نمیدادیم ممکن بود محسن حذف نشه یا اصلا یکی دیگه میومد به یه نفر دیگه رأی میداد مساوی. میدونی چی دارم بهت میگم؟ این نتیجه رو بذار کنار. اون احساسی بودنه که داری ازش صحبت میکنی اونه که الان حداقل برای من مهمه. نمیدونم بچه‌ها چه نظری دارن و اون احساسی بودنه به من حس اطمینان رو حقیقتا نمیده. ولی من از اونجایی که آدمی هستم که گفتم اگر مطمئن نباشم تو قراره منو حذف بکنی یا کار دیگه انجام بدی بهت رأی نمیدم یا حالا روبروی تو وای نمیستم این کارو نمیکنم. ولی حق بده که بقیه این احساس نگرانی من کاملا حق میدم به خدا. من دارم میگم نه، من دارم میگم راه من اینه. خب من اشتباهم همینه که فکر میکنم چون راه درستیه خب بقیه هم همین راهو میرن. چون بقیه من دقیقاً چون بقیه تو اینو گفته بودی و دیشب اون حرفا رو شنیدم که داشت به تو انتقال داده میشد و تو امروز فرصت داشتی کامل که بیای به من بگی و به دیگران بگی که اگر صادق بودی میومدی میگفتی. من خب به من که نگفتی. من تا لحظه آخر نشستم روی صحبت مسعود بود. خب من تا لحظه آخر نشستم بگم. اینجا نشنیدم یه چیزی از تو. پس صداقتی وجود نداشته. تو خودت چیزای خودتو فکر میکنی که مثلا با اون رفتارات فکر میکنی صداقت داشتی ولی نبود. من منتظر بودم که این قضیه واز بشه تا لحظه آخرم هی نگاه میکردم، نگاه روزا کردم اینجا نگاه کردم نه نکردم گفتم نه هیچی نمیگه. چرا؟ اگه داریم بازی میکنیم چیو نمیگه؟ من نمیدونم. ایشون همه با همدیگه داریم بازی میکنیم. اگه تو داری تنها بازی میکنی از الناز خط میگیری که یه چیز دیگه مثال میزنم اوکی که یه چیز دیگه است. تو جای من بودی چه فکری میکردی؟ اعتماد به تو داشته به تو گفته مثل کاری که من آخه روی صحبتی که من داشتم اصلا مشکلی که من داشتم مشکل اون داستان به تو میخورد و من اصلا این خانم داره میره. اصلا این خانم تموم شد. ببین تو بازی نیست. خب رأی داده شده چمدونش بسته. خودتو بذار جای من رفتم تلفن صحبت کنم. دارم تلفن صحبت میکنم. تو رأی قبلش رأی تو دادی به مسعود. آره. خب من رفتم تلفن تو صحبت کنم دارم میشتم قشنگ تو جلوم ایستاده همه فاصله مثلا هیچی نبود. بعد گوش به سارا گفتم گوشی دستم لجش بیشتر همونا رو شنیدم گفتم اوکی هیچ صحبتی هم نکردم. خب وقتی که تو حالا خودتو بذار جای من خب میگم اومده بگو یا به مسعود گفته. آخه روی صحبت ایشون بود. من یه چیزایی الان بخوام اینجا بگم و نمیخواستم بگم واسه تو رپورتاج بگم ولی الان باید بگم. نمیخواستم هومن واقعا خراب بشه و واقعا اگر بین بد و بدتر واقعا این بودش. یعنی حتی اونجا هم نمیخواستم بگم
من میدونستم رأی هومن تویی. اصلا دلیل رأی دادن به آیسا این بود که اون یه دونه بیشتر بگی تو نریم. مسعود این حرفو که سر میز زد که من پشت دست هومن اومدم به آیسا رأی دادم به خاطر تو که تو حذف نشی، فکر میکنم میخواست قضیه رو جمعش کنه، هم خودش رو سفید کنه جلوی همه، همین که چند جانبه بود، همین که با من یعنی اوکیه، هم با من سروش اوکیه، چند پهلو صحبت کرد، ولی در اصل فکر نمی کنم اینطوری باشه، داستان چیز دیگه ای بود. اومد رأیشو به من اعلام کرد. دوست داشتم الان اینجا نگم که وقت چیز شخصی بینتون پیش نمیاد. من قبل از اینکه بیاد اونجا رأیشو من اعلام گفتم من به سروش نمیدم. و این رو بدون که چیزایی که داره بهت میگه باز هم در مورد چیزا دیگه باز درسته. یعنی اومن داره درست. خب من نه تو رو دارم بهت میگم اومن داره درست میگه. من دارم میگم باید اجازه با هم بده. صحبت کنه. اجازه بده. اومن کاملا داره درست میگه. اشتباه داره نمیگه. من رأی هومن رو میدونستم. رأی من به آیسا فقط و فقط به خاطر این بود که تو بمونی. تمام شده. عزیزم چرا متوجه نمیشی؟ خواستم بریم تو راپورتاج بگم متوجه نمیشی. آخه نه او خودش درک میکنه که چرا اینه. میخواستیم به سروش بدیم. من یه زمان دوست خیلی نزدیکتر من نسبت به سروش بود، الان هم هست، اما من به نظرش احترام گذاشتم و از اونم انتظار شدی به نظرم احترام بذاره. یه جورایی من کاری کردم که تصمیم هومن کلا محو بشه، چون من به خاطر گروه تصمیم گرفتم، چون اگر آیسا میموند امکان داشت من این شانس رو به آیسا بدم برای بقای خودش در فردایی نه پس فردایی یکی از کسای دیگه که اینجا بودن قطعا رای آیسا به دنیل نه، چون میدونستم ذهنیتشو. دیروز هم صحبت از دنیل نمی‌کرد با اینکه 2-3 روز گذشته بود. من احساس میکنم که برای دوستای خودم، برای اونایی که برام عزیزتر بودن، یه تصمیم خوبی رو گرفتم و در ادامه این تصمیم من که امشب گرفتم یه قدرت بیشتری رو به بچه‌هایی که برام خیلی عزیز هستن میدن. خیلی قشنگ شد که باز شد و با هم دیگه صحبت کردیم مشکلتون رو حل کنین دیگه. به میشه نظر من فعلا ببندیم بریم تو من می‌خواستم چیزایی که شما دو تا با هم نگید، فکر نکن اون اومده با من قبلش صحبت کرده و می‌خوام تو راپورتاج عزیزم من خودم اومدم مقصرم تویی در چیزی که داره راست میگه. بابا راجع به تو حرف زده. خب من بیام راجع به تو بگم. نه ولی اگه شما واقعا تو جمع قبول میگفتی خیلی قشنگ میشد، مثلا این سوء تفاهم پیش نمیاد. نهار می‌خوردیم همونو باز می‌کردیم. من منتظر بودم چون همش میگم من میگم گفتم پس انتظار بود. پس حتما قبلش اوکی. پس ببین من که کامل تو صحبتتون نبودم. آقا خودتو بذار جای من اومدم وسط حرفتون داشتم اینجا ایستگه اومد داشت بهش غذا دادیم، دانیال بهش غذا داد اینا، من تلفن دستم بود داشتم با سارا حرف زدم، رفتم داخل اتاق، همین اتاق وسط حرف شما بود. آخه من هزار تا فکر کردم اینو قبول کن که اگه تو هم جای هومن بودی تو گفتم پس حتما قبل‌ترش داشتی در مورد من حرف می‌زدی. آره چون مثلا تو هم اگه میدیدی این داره گوشه مثلا با کسی صحبت میکنه این قضیه از تو آره تو وسط یه حرفی برسی، مثلا الان وسط حرف من روزا مسعود جان یه لحظه، الان تو وسط حرف من روزا مثلا برسی فقط تیکه مسعودشو بشنوی، بعدش هم خودت بیای بیرون. خودم اومدم از اتاق بیرون، خب بعد نمیگی پیش خودت فکر نمی‌کنی که خب حتما قبلش در مورد من حرف زده، وسطش در مورد امیررضا حرف زده، داره کوکش میکنه، بعدش هم در مورد مسعود، بعدش هم در مورد فلانی. نه صرفا راجع به مسعود. خب میدونم اوکی تو داری دوباره هی حرف خودت میزنی. آخه به خدا همینه. آقا من فکر کردم تو در مورد من حرف میزنی. ایشون معتقده با چیزی که شنیده شما در مورد خودت معتقدی که باید یه سری چیزا رو اومد گفت، ولی آخه من به دید پلنی اونجا ریختی، اصلا به دید مشکل شخصی بوده و من خودم حتی اونو به تو انتقال دادم، ولی با تمام این تفاصیل خب مشکل شخصی نیست که تو میگی باید در موردش حرف بزنی ولی باهاش با کسی حرف قبل رأی گیری نه بعدش. نه بعد رأی گیری بود. نه میگم راجع به مشکلی که داری شما باید قبل رأی گیری. اوکی من صبوری کردم. من صبوری کردم. شما نباشه. من صبوری کردم. من تا لحظه‌ای که اینجا نشسته بودیم آخرین نفر رفتم رأی دادم.
صبوری کردم. با شما نشسته بودی صحبت کردید، در آیسان داشت صحبت می‌کرد، من با آیسان هم صحبت کردم که بهش گفتم که اگر من بخوام رأی بدم این حرفام تو فیلم هست، دلایل خودمو دارم. آدمی نیستم که پشت دست کسی رأی بدم، دلیل دارم و دلیلم هم از دیشب تا الان این بود، چون برام کوئسشن بود که تو قبل و بعد مثل یه فیلم میمونه که تو وسطش نگاه کنی و قبل و بعدش چی. من که قبلش نمیدونم تو چه حرفی زدی. ای اومدش ای خدا، شاید در مورد من حرف زدی. اسمش بله. بله سپاسه. متوجهی؟ یه کوچولو هم هست. من پیش خودم فکر کردم خب حتما قبلش هم در مورد من حرف زده. نازم اینجوری اومد اونجا گفت قبلش به من تو صورتم داره میگه که به من و روزا داره میگه شما به من گفتی صافی، شما به من فلانی، ولی بعد حالا دوست دارم در موردتون بفهم. خب 1000 تا آدم فکر میکنه، قبول کن. خب من نمیتونم قبول کنم، اجازه بده نپذیرم واقعا، چون من اگه خودم بودم این فکر رو نمی‌کردم، چون منم اینجا پچ زیاد شنیدم ولی گفتم به من ربطی نداره. کاش یه چیزی رو قبول کنم. نه اون لحظه ای که این یه تیکه، نه اون لحظه ای که یارو بارش بسته چمدونش دم دست داره میره میگه من یه چیزی رو از شما شنیدم، من میتونم خواهش که خطرناک بود برای گروه و انتظار داشتم تو بیای در موردش حرف بزنی. بابا من اومدم، من اصلا عملی کنم. اصلا من سناریو رو اومدم گفتم آقا این دوتا اومده، اصلا تو چی میگی، این قضیه چیه، به من توضیح بده. دیتای دیگه ای که هی داره بهم گفته میشه اینه که تو داری تیم جمع میکنی و از این لیدر بودن نظرت خیلی برای من مهمه، راجع به همه چی میام با تو مشورت میکنم، ولی اینکه نظرتو بخوای غالب کنی توی همه ماجراها، من حس میکنم همچین چیزی، یعنی همچین دیتایی گرفتم و این میشه یه بحث دیگه ای ماجرا و من دلم میخواد که راجع به این دوتا من تکلیفمو بدونم که اصلا باید چجوری بازی کنم تو این داستان، چون من اصلا نمیتونم که با تو بیام بشینم بگم بخندم بعد برم پشت بزنم. عضوی از گروهی که خب راجع به تو صحبت شده، چرا من باید چون الان جمع پرایوته مثلا خیلی تعدادمون کم شده، واقعا قشنگش این بود که بیای مثلا توی جمع اینو اعلام کنی، چون میگم خودت هم اگه بذاری تو جایگاه هومن خودت هم همین کارو میکردی، مثلا میومدی گوشه به من بگی یا به مسعود بگی یا به دانیال بگی، خب ولی رأی میدادی، من تا میگفتی این داره مثلا اون پشت این کارو میکنه. من نمیزنم آخه میگم این راه منه، میتونه درست حسین بیام اون خدا رو شکر کنم که ثابت کرد که حقش بود. مسعود سروش بهم رأی داد. اون حقش بود، اگه میتونستم 2 بار رأی میدادم. حتی اگر تمام دنیا دارم در مورد اون موج سواری صحبت میکنم، به نقطه‌ای رسید که یه خط اشتباه، یه مسیر اشتباه رو طی کرد، از این که خلاف مسیر اون موج، خلاف جهت آب رودخونه شنا کنید، نترسید. قبلا گفتم ولی تو این برنامه برای اولین بار میگم، معمولاً احمق‌ها تقلید میکنن، آدم‌های جسور راهی خلاف جهت راه بقیه میرن و متفاوت عمل میکنن. از الان یه پیغام دارم، متفاوت بودن بهتر از احمق بودنه. روی فرش قرمز تمام مار شو میشه وسوسه میکشه تو رو عقب
دیروزت رقیبای امروزن پشت حبل خنده خنجرها پنهونن میشه قسمت میکشه تو رو